حقیقت ازدواج دوم خوشبو احمدی در فرانسه افشا شده است و کاروبار جدید خوشبو احمدی در فرانسه که اصلا باورتان نمی شود. آیا می دانستید شوهر اول خوشبو احمدی کیست و در کجا زندگی می کند؟ من در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهم پرداخت، پس در ادامه با من باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. اگر تا هنوز عضو کانال من نشدید، پس برای دوست شدن با کانال من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال من هم آگاه شوید. خوشبو احمدی هنرمند موفق، ناماشنا و جوان کشور است که کارهای هنری خود را از برنامه ستاره افغان تلویزیون طلوع آغاز کرد و دختر خانم شجاع و موفقی بود و توانست مقام نوم را از آن خود کند. خوشبو در اصل در کابل آرایشگاهی داشت و در آنجا مصروف کارباری بود و یگانه نانآور خانواده‌اش خوشبو احمدی بود. خوشبو ازدواج کرده بود و ثمره ازدواجش اکنون 3 فرزند می باشد، ولی همیشه خوشبو احمدی از نبود شوهرش در صفحات مجازی بیان کرده است. شوهر خوشبو احمدی بعد از آن که خوشبو احمدی در ستاره افغان اشتراک کرد از وی جدا شده است و روانه کشور انگلستان شده است. خوشبو بعد از تغییر رژیم حاکم در افغانستان به کشور پاکستان رفت و در پاکستان در محافل خوشی هموطنان افغان و پاکستانیش اشتراک می کرد، اما آواز می خواند و هم می رقصید. خوشبو احمدی اکنون توانسته به کشور فرانسه برود و در آنجا کاملا از راه هنر موسیقی دوری کرده است. خوشبو لباسهای بدور از فرهنگ افغانی در فرانسه بر تن کرده است که همیشه مورد نقد و نظر علاقمندانش شده است و شایعات در صفحات مجازی درس کرده است که خوشبو احمدی به بار دوم با یک مرد پاکستانی در فرانسه قرار است ازدواج کند. اگر این خبر حقیقت داشته باشد، من هم پیوند ازدواج خوشبو احمدی را از صمیم قلب تبریک گفته. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستداران و علاقه‌مندان خوشبو احمدی به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از خواهرتان علامت سابسکرایب را فشار دهید. ویدیوهای من را لایک نموده و با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سلامتی شما خوبان آرزوی من است. تا درود دیگر، بدرود.